سلام عرض میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. جلسه پنجم شرح گلشن راز شیخ محمود شبستری. این جلسه به شرح ابیات شماره 130 تا شماره 164 گلشن راز اختصاص داره بر اساس نسخه صمد موحد. بحث گذشته ما در پاسخ به پرسش دوم بود در گلشن راز و به تمثیل رسیدیم. به علت طولانی بودن این قسمت به دو بخش تقسیمش کردیم، لذا این قسمت دوم در ذیل پاسخ به پرسش دوم هست. به یادمون باشه این کتاب گلشن راز سوالا پاسخ به پرسش هایی بود که از شیخ محمود شبستری صورت گرفته بود و اون پرسش ها منظوم بود، شعر بود، پاسخ هم پاسخ منظومی است. پرسش اول در مورد فکر بود، پرسش دوم در مورد فکر در طریقت عرفانی است و کلیاتش در جلسه گذشته بیان شد. این که تفکر در ذات خداوند برای انسان میسر نیست، اما فکر در صفات خداوند میسر هست و نحوه برخورد عرفا با این مسئله رو برای ما توضیح داد. حالا خودش در لابلای اشعار نکات متعددی آمده، من مقدمه چینی نمی کنم و حد کافی هم امروز 34 بیت داریم، امیدوارم فرصت بکنیم که بحث رو به انتهای مطلب برسونم. بیت 130 که اول تمثیل محسوب میشه: اگر خواهی که بینی چشمه خور، تو را حاجت فتد با جرم دیگر. به خاطر قافیه چشمه خور رو من با فتحه خوندم، منظور خورشیده، تا با دیگر سازگار در بیاد. یادمون هست که ایشون ذکر کرد که من به دلیل عدم تبحر در شعر به برخی قواعد رو رعایت نمی کنم، البته شکست نفسی کرد. اگر میخواهی چشمه خورشید را ببینی، تو نیاز به یک جسم حائل داری. وقتی نور شدید باشه، چشم انسان ناتوان است این که زل بزند به چشمه شدید نور، نمیتونه اون رو ببینه، باید یک چیز رو حائل بکنه. مثلا ما چشم دستمون رو حائل میکنیم یا وقتی توی ماشین نشستیم این چیز رو پایین میاریم تا بتوانیم انعکاس نور کمتر بشه و ما بتونیم جلومون رو ببینیم. ایشون هم همین رو میگه اگر میخوایی چشمه خورشید را ببینی، تو را به جرم دیگری حاجت میافتد، تو نیاز به یک جرم حائل داری. خب این بحث محسوسه. قصد اصلیش اینه که نکته معنوی و عرفانی رو توضیح بده که در بیت بعدی است: چو چشم سر ندارد طاقت تاب، توان خورشید تابان دیدن از آب. باز هم در حوزه محسوس یک جسم حائل دیگر رو ذکر میکنه. چون چشم سر، همین دوتا چشمی که در صورت ما قرار داره، طاقت دیدن خورشید ندارد، میتوان خورشید تابان را در آب روان دید. چشمه آبی هست و نور در اون میفته، خورشید در اون میفته. ما به جای این که به خورشید نگاه کنیم که توان نگاه کردن به او را نداریم، به آب نگاه میکنیم که عکس خورشید در آن است و اون وقت میتونیم در مورد خورشید توضیح بدیم بدون اینکه به خود خورشید نگاه کرده باشیم. چون چشم سر طاقت ندارد خورشید را دیدن، میتوان خورشید را دید در آب. این معنای بیت دومه. پس اول جسم حائل رو گفت، دوم هم به آب نگاه کردن برای دیدن خورشید رو ذکر کرد. از او چون روشنی کمتر نماید، در ادراک تو حالی میفزاید. چون با نگاه کردن به آن جسم حائل یا به آب روشنی و شدت نور کمتر است، در ادراک تو حالی به تو میدهد و تو میتوانی آن جسم را ادراک کنی، آن جسم پرنور را ادراک کنی. یعنی نگاه کردن به آب یا نگاه کردن با شیء حائل امکان رؤیت اون جسم نورانی رو برایت فراهم می‌کند، در حالی که تو مستقیم نمی‌توانستی به خورشید یا جسم شدید جسمی که به شدت نورانی هست نگاه بکن.
اینها محسوساتش بود. حالا بریم در حوزه امر عرفانیش. عدم آینه هستی است مطلق، کزو پیداست عکس تابش حق. خورشید برای در حوزه عرفان خداوند است، ذات خداوند است که نمیتوان او را رؤیت کرد، نمیتوان اون را ادراک کرد. پس ما به یک جسم حائل احتیاج داریم که بتوانیم او را پیدا بکنیم. معنای شعر اینه: عدم آینه وجود مطلق است. در جلسه گذشته گفتیم که اشیاء رو در ضدشون میشناسیم. ضد وجود مطلق عدم است. ضد خداوند وجود مطلق است، وجود بیکران است، وجود نامحدود است. اگر ما نمیتوانیم او را ادراک کنیم، اما میتوانیم عدم را ادراک بکنیم، پس عدم آینه وجود مطلق است. همون چیزی که مثل آب که ما به آب نگاه میکردیم خورشید رو میدیدیم، حالا به این عدم نگاه میکنیم و وجود مطلق را میبینیم. که از او پیداست عکس تابش حق. از این عدم عکس تابش حق مطلق که خداوند باشد آشکار و هویداست. اما این عدم چیست؟ آیا منظور عدم مطلق است یا منظور عدم اضافی است؟ عدم مطلق یعنی این که هیچ در هیچ، یعنی مطلقاً هیچ چیزی وجود نداشته باشد. این مراد نیست. نوع دوم عدم اضافی است. مثلا 1 ساعت پیش هیچ یک از شما اینجا نبودید، پس اون عدم شما این عدم اضافی است، یک عدم محدود و مقید است. عدم الف، نه عدم مطلق. عدم آقای الف، عدم خانم الف، خب این یک عدم اضافی بهش میگن. مراد ایشون از این که عدم آینه هستی مطلق است همین عدم‌های اضافی است. حالا عدم‌های اضافی کی هستند؟ بالواقع من و شما هستیم. همه اعیان ثابته هستند، همه ماهیات هستند. اینها رو بهشون میگن به اصطلاح ماهیات یا اعیان ثابته یا اعدام اضافی. همون عدمی هستند که اینها آینه دار جمال حق هستند. به بیان ساده تر من عبارت رو عوض میکنم تو این شعر نسبت به همه اشعار قبلیش دشوارتره. هر موجودی آینه وجود خداوند است. شما در هر وجودی میتوانی او را ببینی. در عرفان چون تنها وجود حقیقی خداوند است ولا غیر، بنابراین همه غیر او اعیان ثابت هستند و در ذات خود معدومند. آن کسی که در ذات خود موجود است یکی بیشتر نیست و او خداست. بنابراین غیر او عدم است. به این معنایی که گفتیم، عنوانی که توی عرفان به اینا میدهند به غیر خداوند، به این ماهیات میشه میگویند اعیان ثابته. اینها آینه وجود خداوند هستند. چرا عدمند؟ چون در ذات خودشون اینها وجود ندارند. وجود حقیقی متعلق به کس دیگر است، خدا، و اینها در ذات خود معدومند. پس عدم آینه هستی مطلق است. از نگاه به اون شدت نور هم نگاه بکنید. او وجود بیکرانه است. وجود همه ما محدوده، ما کرانمندیم. بنابراین شدت نور در این آینه کاسته شده. ما میتوانیم بهش نگاه بکنیم. از نگاه به او میتوانیم پی به وجود اون نامحدود و بی‌نهایت و بیکرانه ببریم. حالا دوباره این شعر رو میخونم با این توضیحات ببینید چقدر مفهوم میشه. عدم آینه هستی است مطلق، یعنی من و شما اعیان ثابته آینه هستی مطلق هستیم. هر که میخواهد او را ببیند باید ما را ادراک کند، اعیان ثابته را ادراک کند تا بتواند به او را ادراک کند. منتها البته ادراک او مستقیم میسر نبود به خاطر شدت وجودیش، اما با نگاه به ما میتواند به او پی ببرد به اعتبار اینکه ما جلوه وجود او هستیم، مظهر وجود او هستیم. که از او پیداست عکس تابش حق. از این عدم
عکس تابش حق پیداست. حق خداوند، اون وجود مطلق تابش کرده در این آینه. نگاه به این آینه میکنی، در نتیجه او را میبینی. این آینه اون جسم حائل بود و این عدمی بود. گفتیم عدم اضافی همین اعیان ثابته که ما باشیم. عدم چون گشت هستی را مقابل، در او عکسی شدن در حال حاصل. اینم توضیح همون شعر قبلیه. عدم چون مقابل هستی است، این اعیان ثابته که گفتیم در ذات خود معدومند، عدم آنها مقابل ضد و نقیض وجود خداوند است. عدم چون مقابل هستی است، در او عکسی شدن در حال حاصل. در این عدم که وجود ما باشد اعیان ثابته، در حال عکسی حاصل می شود، عکسی آشکار می شود. ما این عکس را می بینیم. این عکس عکس اوست. در کجا می بینی؟ در آینه خودت، در آینه این اعیان ثابته. شدان وحدت از این کثرت پدیدار، یکی را چون شمردی گشت بسیار. خب وجود مطلق یکی بیشتر نیست، هستی. اما اعیان ثابته متعددند، متکثرند. واحد در کثرت بروز کرده است. مثل این که 100 آینه اینجاست، یک موجود مقابل این 100 آینه قرار گرفته. 100 تصویر می‌بینی، اما این کثرت حقیقی نیست. حقیقتاً یکی بیشتر نیست. 100 عکس مال این یک موجود است. شدان وحدت از این کثرت پدیدار، از این کثرت در آینه های اعیان ثابته وحدت وجود او پدیدار شد. یکی را چون شمردی گشت بسیار. در عالم اعداد همه عددها تکرار یکند. واحد یک، دو تا یک است، سه تا یک است، ده تا یک است، اما همه یکند. حالا این رو توی زبان کامپیوتر امروز هم که پیش آمده همه برمیگردد دوباره به یک. حالا میگه که یکی را، یعنی واحد را، عدد یک را چون شمردی بسیار شد. شد 10، شد 100، شد 1000، شد 1,000,000. اما بالاخره یکه. یک همون اینجا یک خداونده. میخواد بگه این کثرت حقیقی نیست، واحد حقیقی است. ولا عدد گرچه یکی دارد بدایت، ولی که نبودش هرگز نهایت. عدد اول داره ولی آخر نداره. عدد از شماره یک شروع میشه. آخرین عدد چیست؟ 1,000,000، 10,000,000، 100,000,000، 10 به توان n، 10 به توان بی‌نهایت. هرچی بگه عدد آخر نداره اما اول داره. لذا میگه عدد گرچه یکی دارد بدایت یعنی آغاز. عدد گرچه یک را به عنوان آغاز دارد، ولی هرگز آن را نهایتی نیست، یعنی پایانی ندارد. خب برای همین داره ذکر میکنه با این عدد یک تو میتونی بی نهایت عکس ببینی. اما یادت باشه اینها همه عکس یکن. اون یک خداست و این عکس های اون هستن. اینها عکس رو بگو مظهر، بگو مجلا. عدم در ذات خود چون بود صافی، از او در ظاهر آمد گنج مخفی. ببینید آینه اگه موج داشته باشه شما نمیتونید تصویر حقیقیت رو ببینید. آینه باید صاف باشه تا دیگه توجهت به آینه معطوف نشه، عکس رو در آینه ببینی. اگه آینه موج داشته باشه شما عکس رو نمیبینی، خود آینه رو میبینی که دیگه فایده ای نداره. آینه بودنش به اینه که بتونه عکس آنچه که مقابلش ایستاده رو بتونه نشان بدهد. پس باید آینه صاف باشه. صافی بودن یعنی توان انعکاس کامل آنچه مقابلش قرار گرفته. میگه عدم، بحث ما که آینه محسوس نبود، بحث قرار ما این بود اعیان ثابته، ماهیات
اینها عدم‌هایی بودند که عکس حق تعالی رو ما در اونها می‌دیدیم. اینها چون از خودشون هیچی ندارند چه هستند؟ صافند. صاف بودنشون به خاطر فقر ذاتیشونه. این آینه‌ای که مورد بحث ماست صاف است. چرا صاف است؟ هیچی نداره از خودش، هرچه هست از اوست. بنابراین حالا که هیچی نداره، حق، وجود مطلق، میتواند خودش را به طور کامل در اون منعکس کند. یعنی ما میتونیم او را در این آینه ببینیم. عدم در ذات خود چون بود صافی، عدم یعنی اعیان ثابت، یعنی من و شما، یعنی ماهیات، یعنی ما سوی الله، چون ما هیچی از خودمون نداریم، بنابراین ذاتمون صاف از حیث نداشتن، از حیث فقر صافیم. از او در ظاهر آمد گنج مخفی. وقتی نگاه میکنی به این آینه صاف، گنج مخفی را میابی. این گنج مخفی چیست؟ پس ببینید چون این اعیان ثابته در ذات خود چیزی ندارند، صافند، این امکان دیدن عکس رخ یار در او حاصل می شود. یعنی دیدن حق مطلق در او حاصل می شود. گنج مخفی تو شعر بعدی توضیحش داده، خودش گفته. یعنی پس ما توی وقتی نگاه به این آینه صاف می کنیم، در او چه می بینیم؟ در این عدم، یعنی در اعیان ثابته، در این ماهیات که خودمان باشیم، وقتی نگاه می کنیم چه می بینیم؟ گنج مخفی را می بینیم. گنج مخفی چیست؟ حالا گوش کنیم. حدیث کنت کنزن رو فرو خوان، که تا پیدا ببینی سر پنهان. یک حدیث قدسی است که در عرفا خیلی اون رو دوست می‌دارند. می‌دونید فرق این حدیث در فقه، در شریعت، باید راویان سلسله زنجیرشون از همدیگه بشنوند و اون آخری از شخص پیامبر بشنود. این میشه حدیثی که منقول که در فقه با اون کار میکنیم. بنابراین همه راویان شناخته شده باید باشند، هم شناخته شده باشند، هم توثیق شده باشند، یعنی امانتدار باشند، دروغگو نباشند تا بشه این حدیث رو پذیرفت. اما در عرفان از این گونه احادیث نیست. یعنی حدیثی که شما از الف از ب شنیده باشه، به از جیم از دال تا برسه به مثلا شخص پیامبر، چنین نیست. اینا مستقیم از پیامبر میشنوند. حالا چگونه میشنوند؟ به دلشون الهام میشود که پیامبر چنین فرموده است. میگیم چرا؟ میگه خودم شنیدم. حالا یا در خواب یا در بیداری، بالاخره همچو ادعایی است. این ادعا را هم مریدان این اقطاب صوفیه باور میکنن، میپذیرن. این حدیث یکی از اونهاست. البته حدیث قدسی در غیر عرفان هم سابقه داره. حدیث قدسی تفاوتش هر دو فرقش مانند قرآن است. قرآن از جانب خداوند پیامبر آمده، در مصحف شریف است، در آن کتابی که ما به نام قرآن میخوانیم. اما مطالب دیگری که خدا مستقیم با پیامبرش در میان گذاشته و به عنوان وحی ضبط نشده، بهش حدیث قدسی گفته میشه. ادعای ایشون اینه که این حدیث قدسی است. نه ایشون، همه عرفا این حدیث رو حدیث قدسی میدانن. گفتم حدیث با اون نکته که ذکر شد، یعنی الهام شده به قلب عرفا. حالا حدیث چی است؟ مضمونش خیلی مضمون زیبایی است. حدیث هایی که تو کتاب‌های عرفانی شما می‌بینید چیز شبیه شرح حالی است که در مجالس روضه میشنویم. میگه وصف حال حضرت زینب چنین بود. حالا کسی اونجا بوده که ایشون چنین گفته باشد؟ وصف حال امام حسین چنین بود. خیلی حرفای خوبی هم ممکنه توش باشه، اما این آن چیزی است که باید باشد، نه آن چیزی است که لزوماً بوده است. همه ما هم میشنویم، با اون متأثر میشیم، به دلمونم مینشیند. اینم شبیه به اون. حرف حسابی است، به دنبال سندش هم نباشیم. میگه که حالا حدیث چی است؟ کنت کنزن مخفیا. خدا به پیغمبرش میگه که طبق این حدیث میگه من گنج مخفی بودم. فاحببت ان اعرف، دوست داشتم شناخته شوم.
فخلقت الخلق لکی اعرف، پس مخلوقات رو آفریدم تا خودم شناخته شوم. یک دنیا معنی پشت اینه. پس فلسفه خلقت شناخت اوست. او دوست داشت شناخته شود. کنز مخفی چیست؟ خداوند است. کنز چیه؟ گنجه. گنج یعنی چیز گرانبها. مگر گرانبهاتر از خدا میتونه پیدا بکنی؟ مگر گرانبهاتر از اسرار الهی میتونه پیدا بکنی؟ نه. بنابراین این حدیث قدسی است، حدیث کنت کنزا مخفیا. گفت که از او در ظاهر آمد گنج مخفی. خب گنج مخفی ذات خداوند است که مخفی بود، اصلا امکان شناختنش نیست. ببینید جواهر و طلا رو میشه مخفی کرد، بعد میره خاک رو میزنه کنار، پیداش میکنه، بفرما این پیداش کردن. این جواهر معنوی کشف ناکردنی است. یعنی این ما ناقابلیم، ما قابلیت کشف او رو نداریم، بالاتر از توان ادراک ماست، برای که این مخفی است. برای اینکه شناخته بشه چه کرده؟ مخلوقاتی خلق کرده که اینها آینه جمال او هستند. این حدیث قدسی خلاصه عرفان است، یعنی یک جمله بیشتر نیست، اما تمام عرفان تو این حدیث آمده. من گنج مخفی بودم، دوست داشتم شناخته شوم، مخلوقات را خلق کردم تا شناخته شوم. خب پس ذات حق تعالی در کمال نورانی بودن خودش مخفی بود. با آفرینش اعیان ثابته تجلی کرد. بنابراین حالا ما با نگاه به این اعیان ثابته پی به گنج مخفی میبریم، پی به وجود مطلق او میبریم. خب حالا رسیدیم به شعر 139. این شعر یکی از دشوارترین شعرهای امروزه. لطفاً دقت بکنید، به خصوص دوستانی که با مطالب ریاضی و امثال هم آشنا هستن، ببینن یک چیزایی هم پیدا میشه گاهی وقتا از اون جدول لگاریتم هم ممکنه دشوارتر باشه. عدم آینه، عالم عکس و انسان چو چشم عکس و در وی شخص پنهان. فارسی بود آیین در نظر بگید، دوباره میخونم. عدم آینه، عالم عکس و انسان چو چشم عکس و در وی شخص پنهان. چندین رمز تو این شعر آمده. وقتی رمزها گشوده شد، آشکار شد، می‌بینید منظورش چی بوده و چقدر زیباست. خب با عدم به عنوان آینه آشنا شدیم، درسته؟ دانستیم که عدم آینه است که ما قرار است با نگاه به این آینه حق را در این آینه ببینیم. و عدم اعیان ثابته بود، ماهیات بود، همین من و شما بود که اینها که در ذات خود معدومند آینه دار وجود او هستند. خب عالم عکس است. عکس کی؟ خب ما این به اصطلاح علم واسطه علم به حق، عالم واسطه علم به حق تعالی است. عالم وجود، عالم مخلوقات، اینها واسطه است که ما میتوانیم به خداوند علم پیدا بکنیم. پس عالم عکس است. شما به خاطر نگاه به این عکس میتوانید به صاحب عکس پی ببرید. درست شد؟ عکس علم اوست. ما با نگاه به این عکس به اون علم پیدا میکنیم. خب انسان چشم این عکس است. انسان چشم عالم است. پس ما یه عالم داریم، عکس این عالم افتاده در این آینه، خود این عکس یک چشمی دارد. انسان چشم این عالم است. مگر انسان کل سرسبد آفرینش نیست؟ پس انسان چشم عالم وجود است. خب چشم مردمک دارد. به این چشم میگن شخص چشم. مردمک چشم اسمش هم هست مردمک، مردم چشم، شخص چشم. مردمک چشم نور چشم است. درست شد؟ خب حالا عدم آینه است، عالم عکس است، انسان
مانند چشم این عکس است. در این چشم عالم یک شخص پنهان است. اون شخص کیست؟ این شخصی که در مردمک چشم انسان که چشم عالم است و این عالم عکسش در آینه افتاده، یک شخصی پنهان است. ما به دنبال آن شخصیم. آن شخص جمال یار است. آن شخص هستی مطلق است. آن شخص خداوند است. عدم آینه، عالم عکس، انسان چو چشم عکس و در وی شخص پنهان. در مردمک این چشم شخص که او باشد پنهان است. خب پس انسان چشم این عکس است. مراد از شخص هم خداونده که عکس او یعنی عالم در این آینه افتاده. یعنی حق مردمک این چشم است. مگه من و شما به دنبال شناخت حق نبودیم؟ نگاه میکنیم به نور چشم عالم، تو اون مردمک او را میبینیم. تو چشم عکسی و او نور دیده است. به دیده را آن نور دیده است. اینم در دشواری کم از شعر قبلی نداره. تو چشم عکس هستی. عکس عالم بود، قرار بود انسان چشم عالم باشد. تو چشم عکسی و او خداوند نور دیده است. مردمک چشم بود، نور چشم بود. به دیده را آن نور دیده است. آن نور یعنی خداوند. آن نور به چشم یعنی انسان که چشم عالم بود مردمکش را دیده است. یعنی خودش را آن نور، خدا خود را در انسان می‌بیند. من دوباره تکرار میکنم، خیلی این شعر قشنگه، یعنی واقعا زیباست. وقتی میگیم که انسان شده جمال، تجلی جمال خداوند. 3 تا دیده توی این مصرع دومش به کار رفته، هر کدومش یه معنا میده. به دیده را آن نور دیده است. دیده اول انسانه، مگر انسان چشم عالم نبود؟ این دیده اول. به دیده را، دیده دوم مردمک چشمه، انسان چشم خودشه، حق تعالی. کی بیننده است؟ آن نور دیده است. این دیدنه، فعل دیدنه. آن نور خداوند به دیده، به انسان دیده را دیده است. مردمک را دیده است، نور چشم را دیده است. یعنی خدا خود را در آینه من و تو می‌بیند. ما رو خلق کرد تا شناخته شود. پس وقتی به ما نگاه می‌کند خودش را می‌بیند. تو هم اگر به هر جا رو کنی روی تو بینم، که بابا طاهر میگه، تو هم اگر مثل به اون مرحله برسی به هر جا نگاه کنی او را می‌بینی. عرفان یعنی همین، یعنی او را دیدن، او را یافتن. تو چشم عکسی و او نور دیده است. به دیده را آن نور دیده است. حالا این شعر شماره 141 زیباترین شعر امروزه. اینم من قبل از این که اصلا گلشن راز رو بخوانم اینقدر اساتید ما شعر، برخی از شعراش مثل ضرب المثل میمونه تو عالم خونده بودن که من حفظم بود. این یکی از اوناست. جهان انسان شد و انسان جهانی، از این پاکیزه تر نبود بیانی. ما یه انسان صغیر داریم، یه انسان کبیر داریم توی عرفان. انسان صغیر من و شما باشیم، جهان انسان کبیر است و ما جهان صغیریم. یعنی هر چه تو جهان باشد در وجود ما هست. لذا ما در خودمان همه جهان را داریم. حالا شعر رو نگاه کنید. جهان انسان شد، یعنی جهان با انسان کبیر شد. جهان انسان کبیر است.
انسان جهانی، خود انسان، همه اجزایی که شما در این جهان بزرگ میبینید در وجود انسان نهفته است. انسان جهانی، انسان اون جهان صغیر است، جهان انسان کبیر است. از این پاکیزه تر نبود بیانی. اونا که دنبال انسان مداری و انسان محوری هستن، اگر زاویه عرفان نگاه بکنن میگه جهان انسان است، انسان جهان است. تو اگه این همانی رو پیدا بکنی اون وقت میفهمی از این پاکیزه تر بیانی نیست، از این زیباتر بیانی نیست. این وحدت همه وجود با هم دیگه است. چون نیکو بنگری در اصل این کار، همو بیننده هم دیده است و دیدار. اگر در اصل این مباحثی که ذکر کردیم خوب نگاه بکنی، نیکو نگاه بکنی، او خداوند هم بیننده است، هم چشم و دیده است، هم دیدن است. اگه یه ذره با فلسفه آشنا باشید، با عرفان آشنا باشید، میگن اتحاد عقل و عاقل و معقول، اتحاد علم و عالم و معلوم، اتحاد بیننده و دیده و دیدار. همش اوست، غیر او هیچ نیست. آن که میبیند اوست، آن که دیده میشود اوست، فعل دیدن هم اوست. اینا فکر نکن با الفاظ بازی کردن ها. وقتی بلد نیستیم ابتدای کار فکر میکنیم لفظ عوض کرده. مگه میشه که مثلا هم بیننده خودش باشه، هم دیده شده خودش باشه، هم دیدن خودش باشه؟ یک جایی مثل حلاج میرسید هر چه نگاه میکنیم که من اینجا غیر از اون نمیبینم، من در این جبه غیر از خدا نمیبینم. اینا رؤیا نیست، میشه به این جهان رسید. لذا میگه که ببین اون دیدار اینجا یکی یکی بخوایم نگاه بکنیم. بیننده یعنی خود حق تعالی، دیده انسان است که چشم عالم بود، دیدار روی اوست در آینه. من در پیاله عکس رخ یار دیدم. حالا ببین حافظ همین حرفا رو داره میزنه، یعنی اینا رو همه باید بخونی تو اون معنای شعر حافظ رو ببین. روی او در آینه، عکس، اعیان ثابتین همش یکی، همه تجلیات حق است. لذا وقتی حالا ببین با این معنایی که یاد گرفتیم اینجا میریم سراغ قرآن، ولی میگیم ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رمی. تو فکر کردی تو تیر انداختی، ما تیر انداختیم. همون بیننده و دیده و دیدار است. یا اونجا که ان الذین یبایعونک انما یبایعون الله، اونا که با تو بیعت میکنن با خدا بیعت میکنن. یک زمانی میشه دست تو دست خدا شده. همونطور که تیری که تو داری میافکنی خداست که داره کمان رو میجهاند. حدیث قدسی این معنا بیان کرد، فبی یسمع و بی یبصر عیان کرد. یه حدیث کنت کنزا مخفی‌ها خوندیم، حالا یک حدیث قدسی دوم. میگه حدیث قدسیشون، اما این حدیث سند هم دارد، مسند هم هست، اتفاقا در کافی هم بیان شده. حدیثش هم سندش هم کاملا معتبره، یعنی این مثل حدیث کنت کنزا مخفی‌ها نیست. این اسمش حدیث قرب النوافل، یکی از احادیث بسیار معتبر است. میگه اگر تو 40 روز گناه نکنی، 40 روز، ببین یک روز امتحان بکن، بگو یک روز نه نگاه به حرام میکنم، نه حرام میشنوم، نه حرام لمس میکنم، نه حرام میخورم، هیچ کن. 40 روز تو از حرام اجتناب کنی، بعد چشمه های حکمت به قلبت سرازیر میشن. من دست تو میشنم، من چشم تو میشنم، من گوش تو میشنم، من پای تو میشنم. تو با من میبینی، تو با من میشنوی، تو با من راه میروی. اینو گفتم این دیگه عرفا نساختنش، این واقعا این حدیث مال پیغمبر گفته. اینا وقت چطور میگه قرب النوافل، میگه تو اگه نافله ها رو علاوه بر واجباتت نوافل رو حقاً به جا بیاری، از گناه اجتناب بکنی، اون وقت به یک جا میرسی فبی یسمع و بی یبصر، یعنی با من میشنود.
با من میبیند. میگه از مؤمن بترس، نگاهش نگاه الهی است. میگه این حرفایی که زدم که هم بیننده است و هم دیده است و هم دیدار، این توی حدیث اومده. چی اومده توی این حدیث قدسی؟ میگه با من او میشنود، با من او میبیند. این رو آشکار کرد، عیان کرد. لذا میشود به همچون جایی رسید که به گونه‌ای بالا بروی که با چشم خدا ببینی، با گوش خدا بشنوی، با دست خدا افعالت را انجام بده. اما اونایی که به اینجا میرسن ادعا ندارن. هر کس که همچون ادعایی کرد بدون نرسیده. آن را که خبر شد خبری باز نیامد. اونها زبانشون دیگه بسته میشه وقتی به همچون مقاماتی میرسن. جهان را سر به سر آینه ایدان، به هر یک ذره در صد مهر تابان. میگه که حالا من در مورد عدم ذکر کردیم، حالا میگه جهان را تماما آینه بدان. تمام جهان آینه است. به هر ذره‌ای در این عالم 100 خورشید تابان در حال درخشش است. ببینید رو که زمانی گفته نه الکترونی میشناختن، نه هسته اتم میشناختن، نه فوتونی میشناختن، هیچ کدوم نشناخته نبود. همون حرفی داره میزنه. الان ما با همین فیزیک جدید هم به همین جا میرسیم. تمام جهان آینه جمال حق است اگر تو بینا باش. به هر ذره در عالم، هر ذره دیگه کوچکترین شیء که میتوانی فکر بکنی. دوره ایشون ذره میگفت جزء لا یتجزا. خب حالا دوره ما کوچکترین ذره چیست؟ اتم است؟ نه، اونم یه تجزیهش میکنی، الکترون است، فوتون است، هر چه بگی. میگه در دل هر کدام از این ذره‌ها که نگاه بکنی 1000 مهر تابان، 1000 خورشید تابان در حال درخشش است. یادمون باشه یعنی هر ذره‌ای مثل کل جهان عظمت داره. این چند بیت همه اینو میگه. اگر یک قطره را دل بر شکافی، برون آید از آن 100 بحر صافی. اگر یک قطره آب را بشکافی، حالا به زبان شکافتن به زبان امروز میشه ببریش زیر میکروسکوپ تجزیهش بکنی، ببریش تو آزمایشگاه تجزیه تحلیلش بکنی، از آن 100 دریای صاف بیرون میآید. فرق یک قطره آب با یه اقیانوس آب چیه؟ دوتاش آبن، هیچ فرقی نداره. اگه آب و یک قطره آب رو درست بشناسی، اقیانوس رو شناختی. خب اون قطره ماییم، اقیانوس اوست. خودت را بشناس تا او را بشناسی. همه حرفش اینه. به هر جزوی ز خاک هر بنگری راست، هزاران آدم اندر وی هویداست. اینجا اشعار خیام حالا بیفت که خاک کوزه‌گر رو میبینه. اینجا میگه به هر جزوی از خاک که نگاه بکنی، درست بنگری، نگاه داریم تا نگاه صحیح بکنی، یعنی نگاه با بصیرت بکنی، 1000 آدم در هر جزء خاک تو میبینی. آدم از خاک است، انسان از خاک آفریده شده. خب به هر جزء خاک که نگاه کنی 1000 انسان درش میبینی. کدوم نگاهه؟ باید نگاهمون رو عوض بکنیم، منظرمون رو عوض بکنیم تا بتوانیم در خاک انسان رو ببینیم. به اعضا پشه‌ای همچند فیل است، به ایما قطره‌ای مانند نیل است. ببینید کوچکترین حیوانی که میتونست ترسیم بکنه پشه است. بال پشه رو نگاه کن چقدر زیباست. بال پشه رو ببر زیر میکروسکوپ، حالا تازه ما میتونیم ببینیم. اون وقت که چیزا رو هم نمیدیده. میگه که هر عضو پشه مثل فیل میمونه. فیل مثال در عظمت در میان حیوانات، پشه مثال در حقارت در میان حیوانات. حالا دیگه امروز دوره ما برو سراغ میکروب ها و چیزای کوچیک‌تر، او موجوداتی که دیگه از اونها کوچیک‌تر پیدا نمیشه. میگه که هر کدام اینها همون عظمتی که تو در فیل میبینی در بال پشه میبینی. همون عظمتی که تو توی پای فیل به اون بزرگی میبینی تو پای پشه هم میبینی. فکر
میکنم اونا که یه ذره زیست شناسی خونده باشن کاملا اینو تصدیق بکنن که اینها در عظمت هیچ فرقی با هم دیگه ندارن، در ظرافت هیچ فرقی با هم دیگه ندارن. به ایما قطره مانند نیل است. ایما یعنی رمز، کنایه، تمثیل. میگه در رمز هر قطره مثل رود نیل میمونه. قطره مثال کوچکی آبه، رود نیل هم مثل اقیانوس، مثل فراوان، دریای بسیار، رود بسیار عظیم. تفاوت با هم دیگه ندارن، هر دو جمال یار رو توش میتونه ببینی. لذا اینها تفاوتشون در کوچکی و بزرگی است، نه در جلوه‌داری جمال حق. دل هر حبه ای صد خرمن آمد، جهانی در دل یک ارزن آمد. هم شعرش قشنگه هم معناش خیلی قشنگه. میگه در دل هر حبه گندم، جو، مانند اینها 100 خرمنه. قطره رو با نیل مقایسه میکرد، حالا حبه رو با خرمن مقایسه میکنه. تفاوتی ندارن، اون فقط کمه، اون زیاده، ولی دوتاش یک مفهوم رو میرسونن، یه معنا رو دارن. جهانی در دل یک ارزن آمد. ارزن اون مثال کوچکیه، میگه یک جهان در دل این ارزن نهفته اگه تو ببینی. و واقعا چنین است. اینو تجزیهش بکن ببین توش چی آمده. حالا یه ذره بزرگترش کن پیاز، یه ذره بزرگترش بکن میشه همین دنیا. حالا شعر بعدش دیگه اینو بالاتر میبره. به پر پشه‌ای در جای جانی، درون نقطه چشم آسمانی. در مورد پشه همین الان صحبت کردیم. اونجا پرش رو نگفته بود، اونجا عضو گفته بود. الان دیگه بردش رو عضو رو پر پشه. پر پشه میگه جان جهان رو که خدا باشد تو پر پشه میتونی ببینی. از پشه خردتر نیست، اما پر پشه مظهر جمال جان جانان خداوند است. درون نقطه چشم آسمانی. نقطه چشم کجاست؟ مردمک چشم. درست؟ در مردمک چشم چی رو میتونی ببینی؟ وقتی به آسمان نگاه میکنی، یکی به چشم تو نگاه کند، در مردمک چشم تو چه میبیند؟ جهان رو میبیند، آسمان رو میبیند، همه چیز رو. درون نقطه چشم آسمان به اون عظمت ترسیم شده است. چطور در بال پشه جای جان که او باشد نمیتواند باشد، او هم هست. جان خداوند در اون بال پشه تجلی کرده، جهان هم در نقطه چشم تو، مردمک چشم تو افتاده است و تو میتوانی ببینی. بدان خردی که آمد حبه دل، خداوند دو عالم راست منزل. حبه دل یه اصطلاحه، یعنی اون نقطه خون سیاه درون قلب انسان که به نظر در طب قدیم فی الواقع مبدأ حیات بوده، یعنی تا اون باشه ما هستیم، بعد نباشه نیستیم. من چون طب نمیدونم نمیتونم تطبیقش بکنم دقیقاً. حالا اول میخوندم گفتم شاید جگر باشه، شاید هر چیز دیگری باشه، حالا مهم نیست کجاست، مهم اون نکته اصلیشه که مبدأ حیات که در قلب است. این میگتش حبه دل. با اینکه حبه دل خیلی کوچکه، خیلی حقیره، خیلی اندکه، اما خدا به همه عظمتش در این دل، در این حبه دل خانه کرده. مصرع اول بحثش خردی و کوچکی حبه دل است. مصرع دوم اینه که خدا، عظمت خدا به جای خود، اما خدا در قلب مؤمن، در قلب شکسته، در قلب انسان خانه کرده. حدیث داریم فراوان در مورد این. میگه تو برو بشناس از این بزرگی کوچیکی ها بیا بیرون. خدا با همه عظمتش تو قلب انسان میتونه خانه بکنه. این حدیث این است، میگه لا یسعنی ارضی ولا سماعی و یسعنی قلب و عبدی المؤمن. میگه که
زمین و آسمان من گنجایش مرا ندارد. من اینقدر، خدا میگه من اینقدر بزرگم، تو زمین و 7 آسمان نمی گنجم، اما بنده مؤمنم مرا جا میده. قلب بنده مؤمنم جایگاه من است. من در این قلب گنجایش میابم، وارد میشود. خیلی قشنگه اینه. وقتی با هم مقایسه بکنی، قلب مؤمن عظمتش از زمین و 7 آسمان هم وسعتش بیشتره. این بحث جغرافیایی نیست، بحث معنویه. یا میگه القلب بیت الله. اینا میگن که وقتی شما مکه واقعی، حج واقعی اینه که شما به طواف این بیت نائل شوی، نه صرفاً طواف این سنگ و خاک رو بکنی. وقتی بتوانی به قلب طواف این بیت الله که قلب مؤمن است رو طواف بکنی، این حج واقعی توست. اگر فرض بکنیم وقتی به مکه مشرف میشویم، فی الواقع حقیقتاً به لقاء خداوند هم نائل شویم یا به ملاقات انسان کامل نائل شویم، وقت میشه القلب بیت الله. خب در جمع گشته هر دو عالم، گهی ابلیس گردد گاه آدم. در دل انسان که مظهر جمعیت الهی است، قرار شد انسان آینه جمال حق باشه دیگه، آینه خداوند باشه، هر دو عالم جمع گشته. گاهی تجلی با اسم جلال است، گاهی تجلی با اسم جمال است. با اسم جلال مثل قهار و منتقم، اینجا میشه ابلیس. میگه گهی ابلیس گردد، این تجلی با اسم جلاله. گاه آدم، این وقتی تجلی با رحمان و رحیم باشد، با اسم جمال باشد. یعنی انسان میتواند ابلیس باشد، این در او جمع گشته، میتواند آدم ابوالبشر گردد. این انتخابی است که من و تو انجام میدیم. ببین عالم همه در هم سرشته، ملک در دیو و دیو اندر فرشته. نگاه کن، همه عالم در هم سرشته شده است. فرشته و شیطان در یکدیگر، ملک یعنی فرشته، دیو شیطان، شیطان در دیو، دیو در شیطان. هر کسی، هر انسانی نفس اماره دارد، نفس مطمئنه دارد، فرشته‌ای دارد، شیطانی دارد. حتی پیامبر خدا، پیامبر فرمود من شیطان خودم را به زنجیر کردم. حالا ما به اون برسیم باید بگیم شیطان ما را به زنجیر کرده یا برعکس. بالاخره یکی باید به زنجیر برود. اگر شیطان را به زنجیر نکنی، شیطان دارد به زنجیر می‌کند. فرشته هم همون صدایی است که میشنوی، سروش غیبی است که تو را، فطرت پاکی است که تو را به خیرها، نیکیها، خوبیها میخواند. با هر کسی فرشته‌ای و شیطانی است. اما همه این همه از مقتضیات ذات واحد حق است. همه با هم به هم چون دانه و بر، ز کافر مؤمن و مؤمن ز کافر. چون بره اینم کافر میخونیم، الا کافر درست است. همه با هم یعنی همه عالم نسبتی با هم دیگه دارن، مثل دانه و محصول مونه. بر یعنی محصول، یعنی میوه. ز کافر مؤمن میخیزد و از مؤمن کافر برمیخیزد. حالا در داستان انبیا آمده که کنعان فرزند نوح بود، اما ولدون غیر صالح. پس این میشه کافر از مؤمن برخاستن. مؤمن نوح بود و پسرش کنعان کافر. مؤمن ز کافر، این رو نسبت میدهند به ابراهیم چون پدرش گفته میشود بت پرست بود. منتها ما چون میخوایم بگیم همه انبیا در اصلاب خودشون هم پاکیزه بودن، گفته میشود این پدر نبوده، عمو بوده. این شعر بنابراین است که پدر بوده، قابل تطبیق است. مؤمن ز کافر، ابراهیم از آزر بت پرست
زایده می شود که این همون یخرج الحی من المیت و المیت من الحی، این از اون باب است. به هم جمع آمده در نقطه حال، همه دور زمان روز و مه و سال. در نقطه حال، نقطه صفر میگیم ما مدار صفر به کار بریم، در نقطه حال این حضرت الهیه که این میدونید برای خدا گذشته و حال آینده مطرح نیست. زمان مال ما موجودات مادی است. ماده و حرکت و زمان با هم هستند. اگر موجودی غیر مادی باشد نه حال دارد، نه گذشته دارد، نه آینده. همه الان است، همه مثل الان است، هیچ فرقی نمی کند. میگه همه دور زمان روز و ماه و سال، روز و ماه و سال همه در یک امر دوری. میدونید زمان امر دوری است، دایره است، یعنی از همونجا که شروع می شود که به همونجا ختم می شود. در این امر دوری که گذشته و حال آینده است با هم جمع شده در نقطه حال. برای خدا همچگونه است. خیلی چیزا که میگیم فکر میکنیم اگه خدا بداند ما مجبور میشویم. میدونید چرا؟ برای که ما فکر میکنیم اونم مثل ماست، باید امر اتفاق بیفتد تا بدانیم، در حالی که برای اون همچون مشکلی نیست. او آینده را همان گونه میبیند که گذشته را دیده است و حال را میبیند. برای همین میگه همه اینها در او حال جمع شده، گذشته و حال آینده، روز و ماه و سال در او جمع شده. ازل عین ابد افتاده با هم، نزول عیسی و ایجاد آدم. ازل یعنی زمان بی اول، ابد یعنی زمان بی آخر. ما هم چی هستیم؟ ما هم اول داریم هم آخر داریم. اولمون تو شناسنامه‌مون نوشتن، آخرمون هم بعداً تو شناسنامه‌مون می‌نویسن. حالا اینجا اما خدا نه اول داره نه آخر داره، ازلی و ابدی است. میگه ازل عین ابد افتاده با هم. برای ایشون میگن، نه برای بنده و شما. ازل و ابد برای اون اتفاق افتاده. نزول عیسی و ایجاد آدم، اول دومی رو میگن بعد اولی. خب اولین آدم کی بود؟ خلقت با چی شروع شد؟ ایجاد آدم ابوالبشر. آخر از زمان چه اتفاقی میافتد؟ رجعت عیسی. درست شد؟ میگه نزول عیسی و یعنی رجعت حضرت عیسی که در آخر از زمان اتفاق میافتد و ایجاد آدم که اول خلقت انسان است. برای خدا هر دوتا یکیست، هر دوی همزمان است. برای من و تو چند هزار سال، ما نه تاریخ خلقت انسان الان میتوانیم بر اساس این کشفیات جدید بگیم کی بوده، چند میلیون سال بوده. از اون سمتش هم این کی اتفاق میافتد پایان جهان، اونم نمیتونیم بگیم. برای اون همه الان با همند، اول و آخر دنیا با هم. به هر یک نقطه زین دور مسلسل، هزاران شکل میگردد مشکل. ببینید آتش، گردونه آتش اگه دستت باشه وقتی میخوای آتش درست کنی میچرخونی، کسی از دور میبینه یک دایره آتش میبینه، در حالی که یک نقطه آتش بیشتر نیست، یعنی همون نقطه که توش آتش گذاشتی هستش. میچرخونیش میشه یک دایره از آتش. به هر یک نقطه زین دور مسلسل، از هر نقطه از این دوری که پی در پی میاد پشت سر هم هست، یعنی علی دوام میآید، این دایره بی انقطاع ادامه داره. هزار شکل از او تشکیل می شود. مشکل شدن این تشکیل میشه، یعنی همه این اشکال همه از اوست، همه تجلی اوست، اون نقطه اوست. همه این آنچه که مشکل شده است، آنچه که تشکیل شده است، اعیان ثابت موجودات، چیزی غیر از او نیست. ز هر یک نقطه دوری گشته دائر، همون مرکز همون در دور سائر. این همون بیان شعر قبلی با یه بیان دیگری. میگه از هر یک نقطه دوری دائر گشته است. مگه قرار نشد نقطه به چرخت دایره تشکیل میشود؟ پس این دایره چیزی غیر از اون نقطه نیست، خود او مرکز است و هم او در دور در حال سیران است. در نظر بگیر این دایره مرکزش اوست
خود دایره هم اوست، همه چیز اوست، اصلا غیر از او هیچ چی نیست. همون مرکز، خدا مرکز این دایره هست، همو در دور سائر، یعنی هم او خودش در حال دوران سیر می کند، همون چیز آتشگردان رو که ذکر کردیم. این شعر بعدی هم از اون شعرهایی است که همون است که قبل از این کتاب من شنیدم و پسندیدم و عاشقش هستم. اگر یک ذره را برگیری از جای، خلل یابد همه عالم سراپای. اگر یک ذره را تو از جای خودش جدا بکنی، همه عالم به هم میخورد. خلل یابد همه عالم سراپای، هم سراپای عالم شکاف برمیدارد. ما حالا تازه یه لایه اوزون یه خرابکاری کردیم، یه جایی میبینیم لایه اوزون تو یه جای دیگهش ریخته به هم. آقا من اینجا کاری نکردم، تو اون بر دنیا بوده. خلل یابد همه عالم سراپای. عالم با در یک نظام علی و معلولی همش به هم بستگی داره. اینقدر من تحقیق دیدم، شما هر کدوم تو رشته خودت میگه نمیدونم فلان پشه رو تو فلان جزیره خیلی مضر بود، اینو نابودش کردن، زدن با این گیسپافا و امثال هم نابودش کردن. بعد این گیاهان اینقدر رشد کردن که دیگه جای زندگی نبود. بعد فهمیدن این پشه این گیاه رو کنترل میکرد، خاصیت وجودش این بود. حالا خیلی چیزای دیگه هست که ما درک نمیکنیم، حالا بعداً درک میکنیم. همه سرگشته و یک جزو از ایشان، برون ننهاده پای از حد امکان. یادمون هست که تو حدیث کنتو کنزن مخفیا قرار شد که او گنج مخفی بود، برای شناساندن خودش ما رو خلق کرد و دوست داشت که شناخته بشه، ما رو خلق کرد. حالا این محبت در سراپای وجود عالم سریان دارد. همه سرگشته او هستند، ذره ذره عالم سرگشته اوست. اما یک جزو از این عالم با همه سرگشتگیش نتوانسته از حد امکان پا رو فراتر بگذاره. امکان یعنی ممکن الوجود بودن، چیزی که در ذات خودش معدوم است و فقیر است، نیازمند به اوست. این همه سرگشته ایم از اول خلقت تا کنون، همه به سوی او در حال سیر هستیم، اما نتوانستیم یکیمون چی بشویم؟ واجب الوجود بشویم، وجودمون مال خودمون بشه. تا آخرش هم هرچه بزرگ بشویم و پیش برویم، باز در ذات خود فقیر هستیم. لذا نتوانستیم از حد امکان پا رو فراتر بگذاریم. زیاد غره نشویم، غرور بر ما ندارد که ما میتوانیم چه بکنیم و چه نکنیم. تعین هر یکی را کرده محبوس، به جزویت ز کلی گشته مایوس. تعین یعنی تشخص. ببینید وجود خداوند مطلق است، وجود من و شما، وجود ما سوی الله، وجود غیر او متعین و متشخص و محدود و مقید است. تعین هر کدام از ما را محبوس کرده. ما زندانی این ماهیت خودمون هستیم، زندانی این حد وجودی خودمون هستیم. ما محدودیم، او نامحدود است. به جزویت ز کلی گشته مایوس. ما تا هستیم همواره جزوی خواهیم بود، جزئی خواهیم بود. ما هرگز کلی نخواهیم شد. ما هرگز او، تا زمانی که ما هستیم نمیتوانیم اوی نامحدود شویم. لذا مایوسیم از مطلق شدن و نامحدود شدن. تو گویی دائما در سیر و حبسند، که پیوسته میان خلع و لبسند. تو می انگار ماهیات اعیان ثابته ما سوی الله در حال سیر به سوی او و در عین حال حبسند در تعینات وجودی خودشان. ما پیوسته در میان خلع یعنی کندن لباس وجودی خاص از تن و لبس یعنی پوشیدن لباس جدید هستیم. این خلع و لبس، ببینید از جمادی مردم و نامی شدم. جمادی یعنی از سنگ بودن، از جماد بودن، یک لباسه. این لباس را از تن به در میآوریم.
لباس نامی، لباس نبات به تن میکنیم، لباس نبات رو از تن به در میکنیم، لباس حیوانیت به تن میکنیم، حیوانیت رو از تن در میآوریم، انسانیت به تن میکنیم. اینا لباس های مختلفه. از تو طبیعت نگاه کن، این چوب را به سوزانی خاکستر میشود، خاکستر بعد تبدیل به یک جسم دیگر میشود. این چرخه تبدیلات طبیعی تا بی نهایت ادامه داره. همه عالم در حال تبدیل به هم دیگه است. میگه که پیوسته میان خلق و لبس است. این که شنیده خلق از عدم افسانه بیش نیست. در فلسفه و عرفان خلق از عدم بی معناست. همه در حال تبدیلند. و این خلق و لبس از اصطلاحات بسیار جدی تو حرکت جوهریه است. این همش در حال خلق و لبس است. این همش این بحثی است که فرض میکنید میگه که ما بقای انرژی داریم، اصل لاوازی داریم، فقط داره انرژی ها به هم تبدیل میشه. اینجا هم همینطوری، همش خلق و لبسه. دارید میکنی به تن میکنی. اون زمان هم این مسائل جدید چیزی که نیوتن و بعدش را اصلا آشنا نبودن، ولی به لحاظ فلسفی و عرفانی رسیده به که جهان دائما در حال تبدیله. ببینید اون بحث دیگه میگه خلق مدام. خلقت یک لحظه اتفاق نیفتاد که الان دنبال بیگ بنگ بگردی که کی بود. این همواره جهان در حال خلق است. هر لحظه خلق جدید داره اتفاق میفته. به سلولای خودت نگاه بکن. من آدم 5 سال پیش نیستم. هیچ کدوم از سلولای من سلولای 5 سال پیش نیست. کی متولد شده؟ هر لحظه در حال تولده. این خلق و لبس هم به جای خودش داره پیش میره. همه در جنبش و دائم در آرام، نه آغاز یکی پیدا نه انجام. همه عالم به مقتضای ذات خودش در حرکت و جنبش به سوی عدم هم. حالا چند قرن بعد ملا صدرا آمد گفتن در حرکت جوهری هم. دون جهان در ذات خودش، در نهاد خودش در حال حرکت است. حالا ما امروز تازه می‌فهمیم، مثلا همینجا نگاه می‌کنیم الکترون‌های این در حال حرکته. این الکترون به جای خودش وجود داره. اونا به زبان عرفانی و فلسفی خودشون میگه جهان دائما در حال جنبش است. دائم در آرامش دائم هم هست در عین حال. ببینید متناقض هم نیست. چگونه میتونه باشه؟ میگه به مقتضای ذات خودش در حرکته، اما جنبشش به سوی عدمه. به مقتضای نفس رحمانی در مقام هستی آرمیده و ساکنه. یعنی به اعتبار اتکای به خداوند در آرامشه، اما در حال حرکت به سوی عدم است. آغاز انجامعی بر کسی هویدا نیست. نه ما آغازش رو میدونیم، نه اولش رو میدونیم، نه آخرش رو میدونیم. این که ببینید در فلسفه و عرفان هر دو اول زمانی برای جهان نیست. خیلی مهمه ها، برای اینکه زمانم با خودشه. شما نمیتونی بگی در چه زمانی زمان متولد شد. این دور پیش میاد، تسلسل پیش میاد. اینجا میگه قدیم زمانی است. قدیم زمانی نه اول زمانی دارد نه آخر زمانی دارد که تو دنبال اول و آخرش باشه. همه از ذات خود پیوسته آگاه و از آنجا راه برده تا به درگاه. همه موجودات، همه اعیان ثابته از ذات خود دائما آگاه هستند در حد خودشون. همه ما علم داریم. اصلا موجود غیر عالم وجود ندارد. اون تا علم این وجودها متفاوته، مراتب مختلف دارد. و هر کسی از جایی که درش هست به سوی درگاه خداوند در حال سیر کردن است، در حال تسبیح کردن است. حالا یک زبان دینی میگیم تسبیح، این میگه و از آنجا راه برده تا به درگاه حق. و شعر بیت آخر امروز: به زیر پرده هر ذره پنهان، جمال جانفزای روی جانان. این هم از شعر قشنگ. به زیر پرده هر ذره پنهان، جمال جانفزای روی جانان. در زیر هر ذره‌ای پنهان شده است. چه چیزی پنهان شده است؟ جمال جان افزای صورت جانان، حضرت حق. وقتی به مجلس عروسی میروی باید تور از روی عروس کنار بزنی. الان جمال جانفزای جانان که حضرت حق هست، میگه این هر ذره‌ای که تو نگاه بکنی مثل اون عروس میماند.
تو رو بزن کنار تا بتوانی جمال جانفزای او رو روی جانان، یعنی صورت جانان خداست، صورت او رو در اونجا ببینی. همش ببین همون به هر جا رو کنم روی تو بینمه، یعنی تو زیر هر ذره خدا نهفته است. لذا عرفان یعنی خدا را یافتن، اینکه بدانی جز خدا هیچ چیز نیست. این ذرات از خودت تا غیر همه تجلی اوست، بگردیم تا او را پیدا کنیم. خب من لذت بردم، انشاءالله شما هم لذت برده باشید از اشعار زیبای شیخ محمود شبستری. این جلسه ما مدتی تعطیل خواهد شد، حالا تو بخش پرسش و پاسخ بیشتر توضیح خواهم داد. و السلام علیکم و رحمت الله.